توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه آموزش دومین مدل کیف دهان فلزیمون رو داشته باشیم که این کیف دهان فلزی مدل کلاچه، یعنی به صورت یعنی مدلش کلاچ طوره همینجوری که میبینین و این سایزی که من بافتم توش گوشی هر چی که بخواین جا میشه. یه کیف واقعا دیگه، یعنی اصلا توی استایل که استفاده میکنین دقیقا کلاسیکه و اینکه من دوست دارم این شکلی به صورت دستی بگیرم دستم اینجور حالت کلاشتور، ولی شما میتونین واسش بند و اینا هم بزنین و کاربردش رو بیشتر کنین. و اینکه مرسی که با همت قشنگتون بهم انرژی میدین. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف احتیاج دارین به یک دهان فلزی دوختنی که یه سری سوراخ داره روی هر تیکش و خب من از سایز فکر می‌کنم 20 سانت استفاده کردم. سایزهای مختلفی از توی بازار که میتونین تهیه کنین. همچنین از نخ ماهیگیری شماره 6 استفاده کردم. من تقریبا فکر میکنم 30 متر شد. خیلی خوب بچه‌ها، قبل از اینکه بافت کار رو شروع کنیم باید یک نکته رو بهتون بگم. دهان فلزی که تهیه کردین، حالا جدا از سایزش و همه اینا، باید یک چیزی رو در نظر بگیریم. ببینید این دهان فلزی ها رو که تهیه میکنین، هر کدوم از این دهان فلزی ها شامل 2 نیمه است. میبینید این نیمه اول، این نیمه دوم. و واسه این بافت نکته‌ای که هست بچه‌ها، این روند بافت، این آموزش حتما مهره سایز 10 استفاده کنین. من از تیله استفاده کردم که بافت با تیله دیگه نتیجه رو خیلی ایستای خوبی داره و قشنگ محکمه. پس حتما مهرات رو سایز 10 باشه و سایز 8 و 12 اینا استفاده نکنین. این آموزش فقط و فقط روی سایز 10 جواب میده. ببینید بچه‌ها، اینجا میبینین، اینجا سوراخ ها رو که دارین مشاهده میکنین، هر 3 تا سوراخ با هم تعیین کننده یک خونه، اینه، یعنی تعیین کننده اینه که ما یه خونه ببافیم. الان ببینین 1 2 3، میبینین الان این 3 تا سوراخ با هم تعیین کننده یه خونه واسه یه بافت ما هست. نگاه کنین به این شکل. فرض کنین الان این نیمه جلوتونه، من این شکلی بکشم که این نیمه است. فرض کنین این نیمه است این. خب حالا یک سری سوراخ اینجاست. خب حالا اینجا رو فرض کنین که بتونیم زوم کنیم. هر 1 2 و 3 تا سوراخی این تعیین کننده یک خونه است. اوکی بچه ها، حالا باید بشینین بشمارین ببینین که چند تا 3 تا 3 تا 3 تا 3 تا دارین. واسه من خب این نیمه من شامل 54 تا سوراخه. خب حالا این 54 از خوش سعادتی من، خب این مضرب 3، یعنی تقسیم بر 3 که بکنی خب میشه 18 تا. خب ولی ممکنه این تعداد سوراخ ها مضرب 3 نباشه واسه شما، یعنی همینجوری شروع کنین 3 تا 3 تا، اینجوری 3 تا، به این شکل شروع کنین شمردن. خب همینجوری 3 تا 3 تا بشمارین جدا کنین، ولی یه سوراخ خب یا 2 تا دونه سوراخ اضافه بیاد. حالا شما به تعداد اون 3 تا 3 تا که ببافین، مثلا اینجا 15 تا دونه از این 3 تا 3 تا یا بوده، شما اینو در نظر بگیرین 15 تا خونه و بعد بر اساس اینکه سوراخ اضافی دارین یا نه یه خونه دیگه اضافه تر ببافین. حالا چه یه دونه سوراخ اضافه دارین چه 2 تا دونه، یه دونه اضافه کنین به تعداد این 3 تا 3 تاییاتون و به اون اساس ببافین.
خب مثلا من اگه اینجا 18 تا دونه از این گروه های ستایی داشتم، گروه های ستایی سوراخ، و یه دونه یا 2 تا دونه سوراخ اضافه هم داشتم، بعد 19 تا خونه میبافتم جای 18 تا. خب این هم واسه بچه‌هایی که اگه مضرب سوراخاتون 3 نبوده باشه. حالا با توجه به این نکات بیاین که بافت رو ادامه بدیم. حالا من میرم یک سمت رو یک نیمه رو میبافم و بعد میام که بهتون بگم که شما چجوری بافت رو شروع کنین و ببافین. برای شروع تقریبا 2 متر نختون رو جدا کنین. 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل بچه‌ها 4می و یا همون آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف از همین مهره رد کنین. 2 انتهای نخ رو همسر کنین و محکم بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. واسه بافت خونه های بعد وارد یک روتین میشیم. به این شکل که 3 تا دونه مهره برمیداریم. یکیشو میندازین داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ. به این شکل سومی حالا بردارین بچه‌ها بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافین به این صورت که به صورت مخالف واردش کنین، همسر کنین و بعد محکم بکشین. حالا روتین همین خونه رو که الان بافتیم هی باید تکرار کنین که چی بود؟ 3 تا دونه مهره بردارین، یکیش رو بندازین داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ و با سومی بافت بزنین. خیلی خوب بچه‌ها به این شکل. حالا همین روند بافت رو ادامه بدین به تعدادی که بهتون توضیح دادم طبق اول ویدیو. ببافین به همون اندازه مورد نیازتون که رسید. بیاین که بهتون بگم در ادامه چیکار کنین. این وسط اگه نختون کوتاه شد و اینا و می‌خواستین نخ رو رد کنین و به اتمام کار رسیدین، ویدیو فلسفه اضافه کردن نخ رو ببینین و بیاین. خیلی خوب بچه‌ها ببینین من اینجا 18 تا خونم رو بافتم. همینجور که می‌بینین نخم رو طبق ویدیو فلسفه رد کردم و یعنی باز نمیشه و محکم شده و اینم به این شکل. حالا اینجا بچه‌ها اون تیکه‌ای که بهتون گفتم میرم میبافم و میام بعد بهتون آموزش میدم. من نگاه کنین الان این سمت رو به این شکل بافتم و قراره همین رو با هم دیگه ببافیم اون سمت که شما هم یاد بگیرین و بتونین این رو ببافین. برای شروع کار بچه‌ها این دهان فلزیتون رو ببینین یه رو داره و یک پشت. از این قسمت روش که معمولا این شکلی سوراخ‌ها روش هست و این شکلی روش تر هست بذارین جلوی خودتون. نگاه کنید 2 تا نیمه داره، یه نیمه به این شکل، یه نیمه به این شکل. من که رو اون نیمه کار کردم، حالا این نیمه رو میارم و این بافت 18 تا خونه‌ای به همراه تقریبا 3 متر نخ. بچه اینجا بهتره یک سره بافت رو انجام بدین. من 3 متر نخ خوردم که دیگه کم نیاد. و برای شروع بچه ها چیکار قرار بکنیم؟ قراره این رو به این شکل بس کنیم روی این نیمه دهانمون. برای این کار من از اینجا از این اولین سوراخ که داریم میبینین شروع میکنم. نخم رو به این شکل وارد این اولین سوراخ میکنم. خب حالا همینو هی میارم بالا. الان ببینین یه سر نخمون به سمت بالا و روی کار، یکیش به سمت پشت کار. این پشت کاریه رو در حد 20 سانت بذاریم بمونه و باید حواستون به این باشه. اینو باید با دستتون نگه دارین حین بافت. خب حالا اون قسمت روی نخ رو این که الان روی کار هست بیاین و وارد این مهره کنیم.
حواستون به اون یکی سر نخ باشه که بیرون نیاد از سوراختون. ببینید بچه ها به این شکل. حالا در ادامه میخوایم چیکار کنیم؟ در ادامه ببینید ما نخمون رو در وهله اول از این سوراخ اولیه رد کردیم. حالا این سوراخ دومیه، نه سوراخ سوم. این نخی که الان داخل بافتتون هستین رو واردش کنین و بیاین به سمت پشت. نکنین این نه این. حالا اون سر نخ رو بگیرین و محکم بکشینش. به این شکل بچه ها اولین خونمون به این صورت وصل شد روی دهانمون. حالا در ادامه میخوایم چیکار کنیم؟ در ادامه حالا این نخ اومده به سمت پشت این نیمه، بعد بیاریمش دوباره رو. ببینید ما الان داخل این سومین سوراخه هستیم دیگه، این سوراخ کناریش. نختون رو بیارین به سمت روی کار. محکم بچه هر دو سر نخ رو بکشین تا میشه این بافت به دهانه وصل‌تر و نزدیک‌تر بشه. حالا که اومدیم روی دهانه فلزیمون، نخم اومد رو، وقت اینه که نخ رو از یه دونه دیگه از این مهرهای بافت رد کنیم. ما در وهله اول از این رد کردیم، حالا میریم سراغ این دومی و نخ رو رد میکنیم ازش. به این شکل. و حالا که وارد مهره شدیم بچه ببینیم آخرین سوراخی که داخلش نخ هست اینه، میبینین این سوراخه. این رو در نظر بگیرین. حالا سوراخ بعدیش نه، سوراخ بعدی، یعنی یکی این وسط خالی بزنین و وارد سوراخ دوم بشین. دوباره بریم به سمت پشت دهان فلزی. و حالا محکم بکشیم. حالا بچه همین روتین رو که داریم انجام میدیم هی قراره تکرار کنیم. این خونه رو دقت کنین تا قشنگ دیگه سرلوحه ذهنتون بشه و بتونین ادامه بدین. الان نخ من اومده به سمت پشت دهانه. من میخوام دوباره برش گردونم روی دهانه و کارم رو ادامه بدم. برای این کار آخرین سوراختون که داخلش نخ هست چیه؟ اینجاست، این یکی. حالا نخ رو از سوراخ کناری رد میکنین و میاین بالا. به این شکل محکم میکشیم دو سر نخ رو. حالا که اومدیم روی دهان فلزی وقت چیه؟ بگید ببینم. دقیقاً وقت اینه که بریم داخل مهره بعدی روی بافت که این مهره هست. به این شکل. و حالا وقت چیه؟ حالا وقت اینه که دوباره وارد دهان فلزی شیم و بیاین پشت کار. به چه شکل؟ ببینید بچه ها، ببینید که آخرین سوراخی که داخلش نخ هست کدومه؟ نگاه کنین این سوراخه. میبینین که نخ و اینا اینجاست. حالا سوراخ بعدی نه، سوراخ بعدیش یعنی از دومین سوراخ خالی رد میکنیم. این وسط یعنی یکی از سوراخ‌ها بدون نخ باقی میمونه. حالا بکشیم. به این شکل بچه ها محکم بکشین که دو سر نخ رو که قشنگ اتصال اتفاق بیفته. حالا همین روند بافت رو، همین اتصال رو، همین روتین رو انجام بدین همین شکلی تا برسین به انتها. من این انتها میام پیشتون. خیلی خوب بچه ها، من از اینجا که با هم دیگه بافت رو ادامه دادم
و اینجا الان رسیدم به خونه آخر. خونه آخر همینجوری که میبینی، بذاریم اینوریش کنم. میبینی الان من داخل مهره هستم. الان این مرحله چیه که وارد سوراخ روی دهانه بشیم. یعنی اینجا یه سوراخ رو جا میذاریم و اینجا وارد سوراخ دوم میشیم که اینجا سوراخ آخر واسه منه. میام به سمت پشت دهانه محکم میکشم و حالا اینجا بچه ها چون بهتون نشون بدم، نگاه کنین. الان همین نخ رو ببینید الان داخل این سوراخ هستیم دیگه. بیاین از این سوراخ سومیه دوباره بیاین بالا و بعد وارد مهره بشین. همین مهره آخریه، بکشید محکم و بعد حالا برین نخ رو بین کل بافت رد کنین. از اینجا شروع کنین و همین شکلی برین داخل این مهره دوباره همین تا این قسمت باز نشه و محکم بشه. اون سمت شروعتون هم دقیقا همین کارو کنین. دوباره این نختون داخل این سوراخ آخره، بیاین از این سوراخ سومی برش گردونین بالا، از این مهره و همین شکلی ردش کنین. قبل از اینکه من برم رد کنم و اینا، فقط یه نکته بگم واسه بچه‌هایی که سوراخشون مضرب زوج نیست. الان ببینیم واسه من که مضرب زوج بود، دیدین چیکار کردم؟ نخم رو از مهره رد کردم و بعد از سوراخ انتهایی رد کردم و اومدم به سمت پایین کار. شما اگه سوراختون مضرب فرد نباشه، اینجا وقتی که این نختون رو رد کردین به سمت پشت دهان فلزی، یه دونه سوراخ یا دو تا دونه سوراخ دارین و یک خونه که بعد این کار رو انجام بدین. خب شما این شکلی اگه اومدین به سمت پشت دهان فلزی، همون رو دوباره بیاین رو و اگه یه دونه سوراخ دارین، خب اگه یه دونه سوراخ دارین همون رو بیاین رو و بعد برین داخل اون مهره آخرتون و بعد شروع کنین بین کل بافت رد کردن. اگه دو تا دونه سوراخ داشتین، بیاین بالا از همون یه دونه سوراخ بعدی رد کنین از اون مهره آخرتون و بعد از اون مهره آخریتون دوباره مهرهتون دوباره برین زیر دهان فلزی و دوباره بیاین دقیقاً حالا اینجا مثل من برین دوباره بیاین از سومین مهره بیاین بالا و بین کل کار رد کنین. یه چند بار امتحان کنین. حالا این وایس منو گوش بدین. من متاسفانه مالم مضرب 3 نمیتونم به بچه‌ها. اگه شما مالتون مضرب 3 نیست، این حرف منو یه چند بار گوش بدین، آروم تصور کنین روی کارتون که جلوتون باشه، میتونین بفهمین من چی میگم. خیلی خب بچه‌ها، همونجوری که می‌بینین من دو سر نخم رو رد کردم و اضافیش رو هم بریدم. حالا بافتتون رو دقیقاً به همین شکلی که من جلوی خودم قرار دادم قرار بدین و بچه‌ها ببینید چجوری بتونین اینو بگم. نگاه کنین این سمت کیفتون رو بذارین جلوی خودتون. اینجا چند تا خونه هست واسه خودتون؟ واسه من اینجا 3 تاست. خب این سومین خونه رو اینجا در نظر بگیرین. این بافتتون رو به همین شکل جلوی خودتون قرار بدین. حالا این مهره از خونه سوم رو علامت بزنین. حالا خونه بعد به سمت این قسمت از دهانه، یعنی اینجا، این و این یکی رو در نظر بگیرین. حالا اینجا تقریبا 2 متر نخ دوباره جدا کنین و بیاین که بافت رو ادامه بدین. دو سر نخ رو وارد همین دوتا مهره‌ای که نشون کردیم رد کنین به این شکل. و حالا اینجا بچه ها ببینین، بذارین من این شکلی اینجوری بگیرمش. حالا می‌بینین یه سر نخ داریم به سمت پایین، به سمت این قسمت از دهانه و یه نخ داریم به سمت خارج از این. 2 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این سر نخ بالاتون و ببافین. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین.
به این شکل اولین خونمون تشکیل شد. حالا واسه بافت خونه های بعد وارد یک روتین میشیم به این شکل که بچه اینجا نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. محکم میکشیم. حالا اینجا 2 تا دونه مهره برمیدارین میندازین داخل همین نخ بالاتون و میبافین. دومی میارین سر نخ و میبافین. به این شکل بچه‌ها اینم از دومی خونه. خونه های بعد رو هم با همین روتین این خونه دومی میبافیم. یعنی چی؟ یعنی نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. 2 تا دونه مهره برمیداریم میندازین داخل نخ بالا و میبافیم. به این شکل. حالا همین روند بافت رو ادامه میدین تا برسین به اون سمت دهانتون. من ادامه میدم بهتون میگم تا کجا به چه شکل ادامه بدین. خب بچه‌ها من بافتم رو ادامه دادم از همین جایی که شروع کردیم و الان رسیدم به اون سمت کارم. بچه‌ها این ردیف رو تا کجا باید ادامه بدین؟ اصلا کی میرسیم به اون سمت؟ ببینید دقیقاً این 2 تا مهره بود که پیدا کردیم علامت گذاشتیم. دقیقاً همون کار رو اون سمت هم انجام بدین. یعنی این ردیفتون رو بیارین این سومین خونه، آخرین خونه از این سمت، این مهرهش علامت بذارین و مهره بعدیش به سمت این قسمت از دهانه. این 2 تا مهره میشه 2 تا مهره آخرمون که باید نخ پایین رو همزمان وارد هر دوتاشون کنیم. به این شکل ببینین از هر دوتای این مهره نخ پایین رو رد کنیم. به این شکل یه دونه مهره بردارین اینجا و بافت بزنین. به این شکل این هم از آخرین خونه از این ردیف از این قسمت از بافتمون. حالا میخوایم ادامه بدیم بافت رو بچه‌ها. اینجا این نختون که به سمت بیرون دهانه هست رو از این مهره کناریش رد میکنیم. روتین این ردیف رو قشنگ دقت کنین چون قرار ردیف بعدیش رو هم با همین روتین ببافیم. به این شکل. و حالا اینجا 2 تا دونه مهره بردارین و هر دو تا رو بندازین داخل همین سر نخ و ببافین. به این شکل من اینوری کنم شما رو دوباره. حالا اینجا دوباره وارد هم روتین معروفمون میشیم. نخ پایین از مهره کناریش رد میشه داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بافت انداخته میشه و بافت میشه. به این شکل. حالا با همین روتین این خونه بافت رو ادامه بدین تا برسین به آخر این ردیف. من اینجا میبینمتون. خیلی خوب بچه اینجا ما رسیدیم به خونه آخر از این ردیف. اینجا نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد کنیم. به این شکل اینجا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون فرقی نداره کدوم و ببافین. محکم بکشین.
حالا بچه‌ها هر کاری که تو این ردیف دومیه کردین، شورش پایینش ردیفای خونه‌های وسط است، همین رو واسه ردیف پایینم تکرار کنین، ردیف پایینم ببافین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. به این شکل بچه‌ها این ردیف رو هم من بافتم، نخم دیگه کوتاه شده بود رد کردم و اضافیش رو بریدم. بچه‌ها اونایی که سوراخ‌هاشون مضرب 3 نبود و حالا احتمالاً از این سمت یه خونه بیشتر بافتن دیگه. خب یعنی اینجا وقتی که اتصال رو انجام دادین اینجا یه خونه اضافه میاد. من اینو حواسم نبود چون میگم مال من مضرب 3، من بعد هی فکر کنم که واسه شما چه اتفاقی میفته. خب اینجا یه خونه اینجا اضافه دارین که وقتی که دارین از اون بالا این بافت رو تکمیل میکنین یهو مثلا این ردیف که تکمیل شد میرسیم به اینجا که این خونه تکه. خب این رو حالا اگه زده باشین ویدیو رو جلو احتمالاً دارین اینو یعنی داری میفهمین، من حالا اینو دیر فهمیدم. این اینجا تکه. این شما نختون رو میندازین داخل این دوتا مهره اینجا، شروع میکنین به بافت، میرین و اینجا خونه آخر این خونه رو میبافین که ماماس بر این خونه این وری است که اضافه شده بود. خودتون میدونین احتمالاً باید چی کار کنیم باهاش. من الان تصویر درستی ندارم، فقط اینجوری هم که احتمالاً شما مثلا فرض کنین این میشه آخرین خونتون که اضافه است. مثلا ببینید از اون ور اینه، از این سمت این اضافه است. خب یه همچین شکلی که وقتی که این بالا رو کامل ردیف رو بافتین میرسیم به این ردیف بعدیه که این اینجا اضافه است که واسه شورش فرق میکنه که دو سر نختون رو بندازین داخل این دو تا مهره و دو دونه مهره بندازین داخل نخ بالا، همینجور بافت ادامه بدین تا برسین به انتها. بعد دیگه بقیه‌اش هم که همون شکلیه. شما دیگه اینجا دیگه واسه اضافه کردن نخ و اینا نمیدونین، ویدیو فلسفه نگاه کنین. حالا واسه ادامه بچه‌ها دوباره تقریبا 2 متر من نخ جدا کردم و اینجا میخوایم وارد یک روتین بشیم و یه ردیف ببافیم که قراره هی تکرار بشه و این بلندی که اون سمت هست رو میبینین قراره با تکرار این ردیف ها داشته باشیم. به این شکل یا از این سمت یا از این سمت شروع کنیم. من از این سمت شروع میکنم. این آخرین خونه اینجا، این مهره لبش، نختون رو رد کنین. حالا ببینین یه سر نخ داریم به سمت بافتتون، میشه نخ داخل، این بیرونیه، نخ بیرون. حالا 3 تا دونه مهره واسه شروع برمی‌دارین، میندازین داخل این بیرونیه و میبافین. بچه نخ جدیده، تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین اگه نختون مثل من جدیده. خب به این شکل اینم از خونه اول که به این صورت تشکیل شد. خونه های بعد رو وارد همون روتین همیشگیمون میشیم. نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، 2 تا دونه مهره میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم. به این شکل بچه ها اینم از خونه دوم. حالا روتین همین خونه رو تکرار میکنین تا برسین به آخرین خونه از این ردیف. بعد بهتون میگم که چیکار کنین. بچه ها من اینجا بافتم و رسیدم به خونه آخر. اینجا نخم رو، نخ پایینم از مهره کناریش که آخرین مهرمونه، اینجا رد کردم و اینجا نخ من بلنده، میخوام برگردم و ردیف دوم رو، ردیف بعدی رو شروع کنم. 2 تا دونه مهرم رو میارم و اینجا میندازم هر دوتا رو توی نخ پایینم و میبافم. خب به این شکل بچه ها اینم از اتمام این ردیف. حالا روتین همین ردیف رو هی تکرار کنین، به بافتتون ادامه بدین. الان اینجا یه ردیف رو بافتیم طبق چیزی که اونور میبینین. من بلندیش انقدره که یعنی من 6 ردیف دیگه به همین شکل قراره برم ببافم و بیام پیشتون. شما بلندیش رو هر چقدر دلتون میخواد و هر چقدر سلیقتون ادامه بدین و بیاین که با هم دیگه ادامه بدین. خیلی خوب بچه، همینجوری که میبینین من بافتم رو ادامه دادم و اینجا به همین تعدادی که دارین میبینین از بالا بشمارین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 واسه من انقدر. حالا شما بچه به این دقیقا همون کارو
این ور هم بکنین، این سمت رو هم ببافین.